زود برو بالا، باید حرف بزنیم. زود. آروم باش. صورتت چی شده؟ من خیلی آرومم بابا. اگه شیما حرف بزنه من خیلی آرومترم میشم. لطفاً مته، کاری که میخوای و نمیکنم. لطفاً بس کن دیگه. ببین هنوز داره نقش بازی میکنه. شیما بازی در نیار، مسئله اصلا این نیست. باید زودتر حقیقت رو بگی. فوراً میگی که من اصلا بهت دستم نزدم. من دلم نمیاد این بچه رو سخت کنم مته. شیما مته چی کار میکنی؟ بابا خودت چی کار میکنی؟ ده حرفشو باور میکنی؟ ببین منو، از این خونه برو بیرون تا وقتی از کارت پشیمون نشدیم برنگرد. آخه بابا چی میگی؟ شماها چتون شده؟ تا دیروز ازش متنفر بودین، الان چی شد ها؟ یوها عزیز شو؟ بعدش هم اینجا خونه منه بابا. هیچ کسی حق نداره که به خاطر حرف این زن منو از خونه خودم بیرون بندازه. بسه.